بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 920 که عبارت از ایزنوفیلیک نمونیا می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس عاجل و دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض جوان 20 ساله می باشه، کدام پس مدیکال هیستری نمی داشته باشه. مریض به امرجنسی روم نزد شما میارن همراه با ازدیاد عسرت‌های تنفسی، سرفه‌های خشک و دردهای پلوریتیک صدری از چندین روز به این طرف. البته مریض بر شما حکایه میکنه که اخیراً زکام گذشتانده می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن unremarkable بوده. چست اکسری مریض bilateral multilobar interstitial alveolar infiltrate نشان میده. در ماینات لابراتوری CBC white blood cell در حدود 13,000 بلند می باشه. البته مریض برای شما حکایه میکنه که تقریبا 2 هفته قبل سیگرت کشیدن شروع کرده می باشه. مریض ابتدا با تشخیص کمیونیتی اکواید نمونیا تداوی میگرده، اما چند روز بعد وضع عمومی مریض خراب شده. سپایک تمپریچر اف 102 مریض بر رسپیراتوری فیلر رفته. مریض انتوبیت میکنن و به میکانیکال ونتیلیتر کنکت میکنن. بعدها نزد مریض برانکاسکوپی صورت گرفته. BAL مریض نشان میده در حدود 40% ایزنوفیلز. البته تشخیص نهایی acute idiopathic eosinophilic pneumonia می باشه. البته مریض امرا با تداوی استروئید جواب مثبت می دهه. مروریت هایی را که دکتر جوان ما درباره acute eosinophilic pneumonia برای ما جمع آوری کرده قرار آتی می باشه. از نقطه نظر اناتومی شما به خاطر دارین که حجرات خون متشکل از 40% اریتروسایت، 20% لوکوسایت و در حدود 30% پلیتلیت ها تشکیل میده. البته کرویات سفید در حدود 50 تا 85% نیوتروفیل، کمتر از 4% ایزنوفیل، کمتر از 1% بیزوفیل، 20 تا 40% لامفوسایت و کمتر از 10% مونوسایت تشکیل می دهد. همچنان به خاطر داریم که لوکوسایت به 2 گروه تقسیم می گرده، یکی گرانولوسایت و دیگه ای گرانولوسایت می باشه. در جمله ای گرانولوسایت مونوسایت و همچنان لامفوسایت در جمله گرانولوسایت ایزینوفیلز، بیزوفیل و نوتروفیلز شامل می باشه. ایزینوفیل ها که در جمله گرانولوسایت می باشند در حدود 2 تا 4% سرکولیتینگ وایت بلد سل، قطرش در حدود 10 تا 12 میکرون، 2 هسته داشته که توسط یک تار نازک به همدیگر ارتباط می گیرند. در سایتوپلازم یک تعداد زیاد گرانول ها دیده شده که در تلوین اسیدی به رنگ نارنجی سرخ دیده میشه. از نقطه نظر وظایف، ایزینوفیل ها یک تعدادشان به نام گود گای، یک تعدادشان به نام اینوسنت استند بای و یک تعدادشان میتونه که به قسم بد گای وظیفه انجام بدهند. وظایف خوب ایزینوفیل ها ایست که در عضویت به مقابل انتانات و پرازایت
فعال شده و از عضویت دفاع می نمایند. همچنان در آلات الرژی چون یک تعداد و یا یک مقدار هستامینیز می داشته باشند الرژیک ریاکشن پایین می آورند. یک تعدادشان کدام وظیفه انجام نداده در حجرات موجود می باشند که به نام اینوسنت استند بای یاد می گردند. یک تعداد دیگه ایشان می تواند دفعتاً فعال شده جروحات در انساج مختلف وارد نماید که در این جمله ایزونوفیلیک نمونیا هم شامل می باشه. اسباب پولمنری ایزونوفیلیا قرار زایل می باشند. متعاقب دراگ و تاکسین، متعاقب امراض پارازیتیک و فنگل انفکشن، همچنان یک تعدادشان ایدیوپاتیک می باشند که در او جمله اکیوت ایدیوپاتیک ایزونوفیلیک نمونیا، کرونیک ایدیوپاتیک ایزونوفیلیک نمونیا و یک تعدادشان همچنان متعاقب واسکولایتس که در او جمله چرچ استراوس سندروم شامل می باشه. یک تعداد زیاد ادویه میتونه باعث ایزونوفیلیک لانگ انجوری گردد. در او جمله نایتروفورانتوین، امپیسیلین، نان استروید انتی انفلاماتوری مدیکیشن، پنتامیدین، فنوتوین، تریپتوفان، رانیتیدین و همچنان بعض اوقات متعاقب سیگرت کشیدن، متعاقب گرد و خاک، متعاقب دراگ مثل هیروئین و کوکائین و همچنان مقابل کیمیکال اکسپوژر در نزد مریضا پیدا شده میتونه. امراض فنگس و پارازیتیک به اشکال مختلف جروحات ریوی را باعث میگردند. یکی از اونا که متعاقب مهاجرت به طرق تنفسی میتونن باعث ایزونوفیلیا و جروحات ریوی گردن، در او جمله اسکریدوسیس، هوکوارم و استرانگلویدوسیس شامل می باشه. بعضشان متعاقب انویژن پرنکیما، در او جمله پاراگونومیازیس شامل می باشه. بعض دیگرش متعاقب هماتوجینیسیس که در او جمله تریشینوسیس، استرانگلویدوسیس و شیستوزومیاسیس شامل می باشه. همچنان در جمله امراض پارازیتیک به نام تروپیکال پولمنری ایزینوفیلیا که عبارت از ورشیر یا بانکروفتی می باشه به خاطرتان باشه. در جمله فنگل انفکشن الرژیک برونکو پولمنری اسپرژیلوسیس هم باید به خاطرتان باشه. اکیوت ایدیوپاتیک ایزینوفیلیک نمونیا یک مرض حاد فبرایل ریوی بوده که همراه با هایپاکسیمیای شدید نزد شما مراجعه می کنند. اکثر از این مریضا بر رسپیراتوری فیلر و به میکانیکال ونتیلیتر کنکت می گردند. از نقطه نظر پاتولوژی دیفیوز الویولر دمیج هیلن ممبرین فورمیشن نزد مریضا دیده شده می تونه. معمولا پرفرال بلد مریضا ایزونوفیلیا نشان نمیده. اکثر از اینا HIV پازیتیو می باشند. اوصاف تشخیصی اکیوت ایدیوپاتیک ایزونوفیلیک نمونیا قرار زایل می باشند. معمولا اعراض و علائم تنفسی در نزد مریضا کمتر از یک ماه، اکثرا کمتر از 7 روز می باشه، یعنی یک حادثه حاد می باشه. چست اکسری مریضا معمولا دیفیوز بایلاترال مولتی لوبر انفلتریت نشان می دهند. ارتریال بلاد گاس مریضا در رومیر PaO2 ایشان کمتر از 60 و اکسیژن سچوریشنشان کمتر از 90% می باشه. همچنان ریشیوی PaO2 over FiO2 کمتر از 300 mm of mercury می باشه. همچنان اگر نزد مریضا برانکیل الویولر لواژ صورت بگیره، ایزونوفیلیای بیشتر از 25%، همچنان اگر بایوپسی صورت بگیره، ایزونوفیلیای شدید در نزد مریضا دیده شده میتونن. البته باید اسباب دیگه ایزونوفیلیا در نزد مریضا رول اوت گردن. از نقطه نظر اسباب اکثریت از اینا متعاقب سموکینگ و همچنان انهیلیشن و یا انشاق دست و مواد تاکسیک نزدشان پیدا می گرده. از نقطه نظر اتیولوژی و یا اسباب acute hypersensitivity reaction متعاقب انشاق گازات مخرش می باشه.
در او جمله سیگرت کشیدن ها و همچنان در 9/11 متعاقب تخریب والد ترید سنتر که یک مقدار زیاد گرد و خاک آزاد شد، یک تعداد مریضا به اکیوت ایدیوپاتیک ایزینوفیلیک نمونیا گرفتار شدند. همچنان پرسنل ملیتری امریکا در جنگ های عراق متعاقب سند ستورم با اکیوت ایزینوفیلیک نمونیا گرفتار شدند. HIV انفکشن هم در این جمله رول می داشته باشه. از نقطه نظر سریریات، مریضای اکیوت ایدیوپاتیک ایزینوفیلیک نمونیا همراه با عسرت‌های تنفسی، سرفه‌های خشک، پلوریتیک چست پین، دردهای عضلی و عرقهای شبانه نزد شما مراجعه می نمایند. در معاینات فیزیکی معمولا مریضا تب، تاکیپنیا، تاکیکاردیا و بایبازیلار کرکل و رانکای در نزد مریضا شنیده می شود. اختلاطات این مرض شامل اکیوت هایپاکسیمیک ریسپیراتوری فیلر در یک مطالعه 63% از این مریضا ایجاب میکانیکال ونتیلیتر می نمایند. همچنان هایپردینامیک شاک در جمله اختلاطات اکیوت ایدیوپاتیک ایزینوفیلیک نمونیا شامل می باشد. در معاینات لابراتوری اکثرا نیوتروفیلیا، بلند رفتن IgE و همچنان ESR در نزد مریضا دیده شده می داند. البته پریفرال ایزینوفیلیا اینیشلی در نزد مریضا دیده نمیشه. چست اکسری مریضای اکیوت ایدیوپاتیک ایزینوفیلیک نمونیا میتونه ریتیکولار انفیلتریت، curly bee line، small bilateral pleural effusion و diffuse bilateral interstitial alveolar infiltrate نزد مریضا دیده شده میتونه. معمولا در HRCT و یا های ریزولوشن CT اسکن در نزد از این مریضا bilateral patchy granulomas، reticular opacity و pleural effusion نزد مریضا دیده شده میتونه. در برونکاسکوپی متعاقب برونکیال الویولا لواج بیشتر از 25% ایزینوفیلیا، همچنان بلند رفتن انترلوکین 5، GM-CSF، انترلوکین 1 و واسکولار اندوتیلیال گروت فاکتور دیده میشه. در معاینات بایوپسی و یا پاتولوژی معمولا دیفیوز الویولار دمیج، همچنان انفیلتریشن ایزینوفیل ها در انترستیشل و الویولار، هیلین ممبرین فورمیشن و همچنان ارگانایزینگ انترا الویولار فایبرینوز اکزودویت در نزد مریضا دیده شده میتونه. تداوی مریضای اکیوت ایدیوپاتیک ایزینوفیلیک نمونیا استروید می باشه. شفای خود به خودی نادر بوده، در حدود 50 تا 60% واقعات بر ریسپیراتوری فیلر منجر می گردن. ابتدا های دوز استروید یعنی سالمدرول 60 میلی گرم Q 6 hour، بعدها به پردنیزون 1 میلی گرم پر کیجی پر دی تبدیل می گردد. کلینیکال ریسپانس بعد از 48 ساعت و دوریشن تداوی 2 تا 4 هفته می باشه. نورمالایزیشن چست اکسری معمولا بعد از 6 هفته در نزد مریضا دیده میشه. در قسمت کرونیک ایدیوپاتیک ایزینوفیلیک نمونیا باید به خاطر داشته باشین معمولا لوحه سب اکیوت و مزمن می داشته باشن، یعنی مدت چندین هفته تا چندین ماه را در بر میگیره. معمولا این مریضا همراه با سرفه های خشک، عسرت های تنفسی، ویز و عرق های شبانه نزد شما مراجعه می نمایند. اکثریت از این مریضا سابقه برونکیال آزما می داشته باشند. در چست اکسری مریضا معمولا پریفرال انفیلتریت یعنی فوتوگرافیک نگاتیو پولمونری اودیما را نشان می دهند. نادرا در نزد مریضا پلورال افیوژن و کویتیشن هم دیده شده می دانند. البته این مریضا می تانند پریفرال ایزینوفیلیا هم داشته باشند. معمولا در بایوپسی از این مریضا جوین سل و ارگانایزینگ نمونیا دیده میشه. همچنان در جمله امراض ریوی ایزینوفیلیک چرچ استراوس سندروم که به نام آلرژی گرانولوماتوسیس ان انجیایتس یاد میگرده که شامل واسکولایتس، ساینوزایتس، برونکیال آزما، بلاد ایزینوفیلیا و مولتی ارگان انوالومنت می داشته باشه، یعنی ریه ها، جلد، کاردیوواسکولار، جی آی و سی ان اس معروف می گرده.
در چست اکسری مریضا پچی اوپاسیتی و در بایپسی معمولا ایزینوفیلیک انفلتریت، ایزینوفیلیک واسکولایتس و نکروتایزینگ گرانولوما و نکروسیس در نزد مریضا دیده میشه. این سلاید که از سوسایتی آف کریتیکل کیر مدیسن گرفته شده تشخیص تفریقی اکیوت ایزینوفیلیک و کرونیک ایزینوفیلیک نمونیا را بر ما نشان میده. در اکیوت ایزینوفیلیک نمونیا شروعش کمتر از افروز، اما در کرونیک ایزینوفیلیک نمونیا معمولا هفته‌ها و ماه‌ها را در بر میگیره. البته مریضای اکیوت ایزینوفیلیک نمونیا سابقه ازما نداشته، اما کرونیک ایزینوفیلیک نمونیا در حدود 30 تا 60% سابقه برانکیال ازما می داشته باشند. همچنان بلد ایزینوفیلیا در اکیوت ایزینوفیلیک نمونیا دیده نشده، اما در مریضای کرونیک ایزینوفیلیک نمونیا دیده میشه. ایزینوفیل ها در برانکیال الویول لاواژ در اردو مرض بلند می باشه. از نقطه نظر چست اکسری معمولا در مریضای اکیوت ایزینوفیلیک نمونیا گرانگولاس و دیفیوز انتستیشو الویولر انفلتریت و افیوژن دیده شده، معمولا در مریضای کرونیک ایزینوفیلیک نمونیا پریفرال اودما و یا پریفرال پولمونری انفلتریت دیده میشه. تداوی اردویش استروید بوده، مریضای اکیوت ایزینوفیلیک نمونیا کمتر ریلپس و یا نوکس می نمایند. کرونیک ایزینوفیلیک نمونیا نوکس بیشتر داشته و بعضی از این مریضا به ماها و حتی سالها تداوی استروید ایجاب می نمایند. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasserouria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.